أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين المرسلين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلی العظیم. پروردگار عالم را شکرگزار هستم که خداوند متعال یک بار دیگر توفیق داد در شب ششم ماه محرم الحرام برای مؤمنین و مؤمنات استرالیا و شما عزیزان شیعان جهان در سراسر جهان که هستین در خدمت شما بایم مطالبی که بسیار مهم در نظر ما امسالمات بیان کنم و باید شکرگزار باشیم عزیزان من، برادران من که در سفره عزاخانه ابا عبدالله علیه السلام هستیم و خدا توفیق داده که ما شما در ازی عزاخانه بایم در سفره حضرت الزهرا سلام الله علیها و کسب معرفت کنیم. بسیاری از افرادها هستند محروم از عزاداری ابا عبدالله علیه السلام، از مجلس امام حسین علیه السلام، از گریه بر ازی بزرگوار و یاران با وفایش. و ما چی زیاد لب درازی کنم عزیزان من، برادران من که فقها، علما، بزرگا وقتی که مجلس ابا عبدالله علیه السلام مشود یا محرم داخل مشود، عزاخانه های خود به صورت عزاخانه درست مکدن، سیاه پوشی مکدن در یاد ازی بزرگوار. ما میخواهیم عزیزان من بحث را ازی انگل ایجاد بیان کنم و آغاز کنم که فرمان چند سالها پیش حضرت آیت الله خامنه‌ای رهبر عظیم شان یک بحثی را شروع کردن، خودشی اشاره دادن در نماز جمعه و بس دیگه بزرگوارها اساتید که در درس خارج بعض اوقات موری اونها الهام گرفتن از نکات مقام معظم رهبری و یک بحثی را آغاز کردن که در نظر از ما بسیار پر اهمیت است و او عبرت های عاشورا که سالها قبل یک چند مختصر مطالب در خدمت بعضی از افرادها بیان کرده بودم. امسال میخواهیم کم ذره واضح کنم مسئله را، تفصیل ای مطلب را بیان کنم که البته جلساتی بسیار زیاد نیاز داره درباره عبرت های عاشورا صحبت کردن، درباره که حادثه عاشورا، واقعه عاشورا چرا رونما شد. تقریبا 4 جلد کتاب در از این باره نوشته شده درباره عبرت های عاشورا که یکی از بزرگان امام جمعه تهران سید احمد خاتمی بزرگوار و استاد عزیز اونها این مطالب را بیان کردن در نام عبرت های عاشورا. کتاب بسیار مشهور و معروف هم شد در قم، چندین در چاپ رسیده، خدا خبر چندین مرحله در چاپ رسیده، بسیار مطالبی عمیق بیان کرده. لذا مو شما مرحله اول میخواهیم که در خدمت شما بیان کنم مسئله عبرت است. لفظ خود عبرت که در منیر عام و خاص از مو انسان ها لفظ عبرت هست. مو میگی او چرا عبرت نمیگیری از فلان واقعه، از فلان حادثه؟ باید عبرت گرفت. لفظ خود عبرت را اگر انسان متوجه شونه که لفظ عبرت یعنی چی، در معنی
لغت هم ده که حوادث تلخ و شیرین گذشته را آینه قرار دادو برای آینده. ما باید بوری در گذشته حوادث ها را انالایز کنی، حوادث ها را تجزیه کنی، مورد تحلیل قرار بدیم که فلان حادثه که رونما شد، فلان واقعی که شد. مثال के तौर पर فلان एक्सीडेंट شده، یگو गाड़ी मारी एक्सीडेंट شده 3 روز 4 روز 5 روز پیش، یا دیگو واقعی یگو خطرناک واقعه پیش آمده. مو بوری دمنی ازو هیته از تاریخ و او را آینه قرار بدی. چای او واقعه امکان داره مثبت واقعه بوده باشه، چای منفی. مثلا در زمان فتح مکه ما باید بوری توخ کنی که فتح مکه شد بدون خون و خرابه. رسول خدا چطور مکه را فتح کرد؟ 14 سال پیش بوری فضای مکه را، فضای مدینه را توخ کنی که رسول خدا آمد مکه را فتح کرد و کفار اونجی سر تسلیم خم کرد. ایرمگه که عبرت گذشته را باید بوری توخ کنی و عبرتی واقعی مثبت. فتح مکه واقعی مثبت است. امی در هر واقعه را که مبوری تاریخ از نگاه تاریخی خود ببری دمزو تاریخ و حالات را جایزه بگیریم، حالات را متوجه شونیم، فضای از زمان را بفهمیم و او را آینه قرار بدیم برای آینده از خود چی از جهت فردی و چی از جهت اجتماعی و فرهنگی و سیاسی. این مگه عبرت. باز این مرحله اول را در ذهن خو بگیرین از من. عبرت یعنی در گذشته رفتو چی او واقعه را توخ کدو، چی او مثبت باشه و چی منفی باشه. این مرحله اول. مرحله دوم فرق بین درسهای عاشورا و فرق بین عبرتهای عاشورا باید ما متوجه شونیم. وقتی که ما میگردیم شما هم دیدین علما اکثر اوقات ما میگه که درس عاشورا اینیه، درس عاشورا اونیه. موضوع فلان عالم، فلان علامه، فلان خطیب، فلان ذاکر امسال درسهای عاشورایه. دروس عاشورا مورد بررسی قرار میده. امسال کتاب حالی که شده در مورد درسهای عاشورا. درسهای عاشورا کد عبرتهای عاشورا چی معنا داره؟ این شما باید دقیق باید بفهمیم. تب جا که ما مفهمم که حادثه عاشورا، واقعه عاشورا چطور رونما شد. و امروز ما فقط علمی مسائل را مگر بتنیم متوجه شونیم برای 4 مجلس دیگه یا 3 مجلس دیگه است و در خدمت شما که هستم ما متوجه میشیم که چرا واقعه عاشورا رونما شد، چرا حادثه عاشورا رونما شد. این اگر امی مقدمات را اگر متوجه شونیم. لذا درسهای عاشورا را گفتم کتاب ها لیکای شده درباره‌شی. درسهای عاشورا یعنی چی؟ درس کربلا یعنی چی؟ درس کربلا یعنی بگی که صفات مثبت، توجه کن، صفات مثبت یاران با وفا امام حسین علیه السلام را مورد تزیه قرار دادو. این مگه درسهای عاشورا صفات مثبت. او جانبازی ها و فداکاری و ایثاری را که در سرزمین کربلا مشاهده مونیم از صبح تا عصر عاشور را، اونها را اگر کسی مورد تزیه قرار بده این مگه درسهای عاشورا. از ایله به فوج، یعنی فوج امام حسین علیه السلام که چطور حضرت ابوالفضل عباس وفاداری را نشودت که شمر اماد گفت تو در امان است بیا طرف ازمو. ای شمر حضرت عباس نرفت، یعنی وفاداری خورا نشان داد. آو نخورد و گفت که یتیمان حسین و فرزندان حسین، طفلان حسین تشنه هسته. ایرا اوج وفاداری ولایت مداری ابوالفضل عباس را کست نشون میده. این موقع که صفت مثبت درس کربلا ایثار را اگر انسان توخ کنه میگنه که جوانان بنی هاشم میگه اول مو باید بری فردا در تاریخ ثبت نشنه که جوانان بنی هاشم کمزوری نشودد، سستی نشودد و اصحاب رفت اول شهید شد. ایثار را اول خود را فدا کردن. از اونجا دیدی که اصحاب گفت نه اول مو باید بری در تاریخ باید ثبت نشنه که اصحاب زنده بود و جوانان بنی هاشم و قبیله فامیل های امام حسین علیه السلام شهید شدن. دیدی که اصحاب جلوتر رفت. این مگه ایثار، این مگه مورد بررسی قرار دادن که برای هر معاشره، برای هر سوسایتی، برای هر اجتماع و یک امت و یک ملت و پیروکار ابا عبدالله علیه السلام این چیزها لازمه که انسان درک کنه و منی اجتماعی خو اینا را اپلای کنه و پیاده کنه.
من یک معاشره اگر ایثار آمد، من یک معاشره اگر قربانی آمد، من یک معاشره اگر یک فداکاری آمد، اونجا عزیزان من برادران من قوم من حیث القوم کامیابی کس نصیب شی موشه و الا کامیابی نصیب شی نموشه. این مگه درسهای عاشورا. لذا پس در درسهای عاشورا ما توق منی که عشق محبت به خدا، عشق و محبت به امام وقت کو، ولایت پذیری و ولایت مداری حضرت زینب کبرا سلام الله علیها که امسال ما موضوع ما عاشورا و ولایت مداری است، ما برای مؤمنین میره بیان منم که این صفت خاص کربلا است، درس خاص کربلا است که باید متوجه داشته باشیم. در جای جای عاشورا، در جای جای حادثه عاشورا هر شهیدی که مرفته یکی از کلانترین درسهای مثبتی که ما شما مورد توجه باید قرار بگیریم و ولایت مداری بود، ولایت پذیری بود. شاهزاده قاسم را که توق منی ولایت سرپرستی امام خودراو کس در نشو میده که ما مطیع محض رهبر خواستم و امام خواستم و کامیابی، راز کامیابی امام حسین علیه السلام هم اینمی اصحابشی بود. ابوالفضل عباس هم در شب عاشور که چندین که حجت تمام مونه مگم بورین دیگه چندین مرتبه ابوالفضل عباس بال میشه مگه 1000 بار جان ما قربان شونه، لیکن ما تو ای امام تو اله نمیدم. این مگه ولایت پذیری و ولایت مداری و صفت مثبت در سهای عاشورا اینمیه. حضرت زینب کبرا سلام الله علیها در شب شام غریبان اولین سوال را خودشی دختر علی علیه السلام است، صاحب عقل است، بالغ است، خیمه ها را که آتش میزنه. ما از امام سجاد سوال پرسانه که آیا د خیمه مو بمنی یا فرار کنی. اولین سوال را از امام پرسان مونه از من به عنوان یک امام، به عنوان یک امام زمان خو مو شما باید این نکته را متوجه باشیم که حتی در شام غریبا هم مو شما را ولایت مداری را این بزرگوارا درو درس میده. هر شهیدی که هر از صحابه‌ای که یارانی و با وفای ابو عبدالله که دمنی جنگ مرفتن، تن به تن جنگ میکردن، ریجز میخواندن، اینها اولین نکتهش می بود که امام حسین علیه السلام حق است در مختلف انداز، در مختلف طریقه ها و مختلف الفاظ ها. این هر مگه درسهای عاشورا در شب عاشور از یک طرف گانه بود، از یک طرف ناچ بود، از یک طرف میگن که دعا بود، مانند زنبور درو سبحان الله سبحان الله مو گفتن، امی سبحان الله، امی معنویات، امی سر به سجود. این هر مگه که درسهای عاشورا، معنویت عاشورا اینمی است. لیکن چون بیسی از ما درباره عبرتهای عاشورا هست، مباحثه از ما درباره عبرتهای عاشورا است، این بگم که عبرتهای عاشورا را توجه کن معنیش اینمی است زنی من که ما در عبرتهای عاشورا باید بررسی کنی که عوامل زمین ساز این حادثه و علتهای حادثه عاشورا چی بود. چرا ابو عبدالله علیه السلام ما در پراکنده مختلف تقاریر را گفتم در خدمت شما میرساندم امروز. البته بحثی از ما اینجا دقیق است و تفصیل ما در خدمت شما فقط ایره میخوایم بیان کنم، دیگه جایا شاید ایره ما در تفصیل بیان نتونستم. عوامل زمین ساز حادثه عاشورا چی بود؟ چی شد که امام حسین علیه السلام این میگم معنی عبرتهای عاشورا میخوایم بگم. چی شد امام حسین علیه السلام بجز فداکاری دیگر راه ندید که باید ما خود فدا کنم، باید قربان کنم. این میگه عبرتهای عاشورا، زیر بحث عبرتهای عاشورا این می سوال هر مو جواب، این سوال ما باید جوابش پیدا کنیم. چی شد که حاکم اسلامی که باید یک با تقوا باشه، مانند یزید پلید بیزوباز او امات خلافت را دادیس خو گرفت. دعا کنین که چارج اینج لیتا رفته، چارج ختم نشه. باید ما شما توجه کنیم از من که کوفه که مسند خلافت امام علی علیه السلام بود، چی شد که ابو عبدالله علیه السلام را امی اهل کوفه که یک به عنوان یک شهزاده خیال میکردن، آقازاده خیال میکردن، آمدن در فجیع‌ترین حالت امام را به شهادت رساندن. این مگه عبرتهای عاشورا، این سوالها را ما شما باید توخ کنیم و جوابش پیدا کنیم. در فجیع‌ترین حالت امام وقت رو شهید کردن. نه فقط تماشایی بودن، نه فقط نگاه میکردن که امام در کربلا تنها هست،
بلکه در مقابل امام امزی کوفه آمدن، در سرزمین کربلا در خلاف امام ساده شدن. حتی این در ازی درجه رسید که امام وقت در ظهر عاشور وقتی نماز میخوانه مگه نماز تو فایده نمیده. چی شد که امت اسلامی بر سرش این بلا و این آفتی آمد و این نحوه فکر آمد، اینها بحث میشه زیر بحث های عبرت های عاشورا. لذا در درس های عاشورا صفات برجسته و مثبت بررسی میشه، در عبرت های عاشورا صفات منفی بررسی میشه و مورد تزیه قرار میگیره. سوال ها را باید جواب هایش باید پیدا کنیم. و واقعا جای تعامل است، جای فکر است، جای سوچ است، جای تدبر است که ما شما امین نکته که یک تکرار کردم که ما شما باید توجه کنیم که چرا امام فقط فداکاری را رایش گرفت. یزید حکومت کرد، یزید بر سر حکومت آمد، خلیفه مسلمین شد. چرا شد؟ این در نظر من یک آفتی بود که مردمی او زمان گرفتار بود و اگر ما شما این علتها را بررسی کردیم و جواب از این مسئله را پیدا کردیم و بس او عوامل را برایش ما عمل نکردیم یا او عوامل را ما طرفش توجه نکردیم یا او فکترز را ما طرفش توجه نکردیم، استاد و علما امیر مگه، بزرگا امیر مگه، رهبر امیر مگه که حادثه عاشورا دوباره تکرار میشه. امکان داره که امام وقتی از مو باشه کشته شونه مردم توجه نکنه، یک نفس زکیه کشته شونه مورد هدف قرار بگیره، تمسخر شونه مانند بزرگا و مجتهدین مورد تمسخر قرار بگیره مردم توجه نکنه. چون حادثه عاشورا رو مو در تشکیک میگیرید الى علم مثال که در علم فلسفه. یک وقت است که مانند امام حسین علیه السلام مانند از که مردم بینگن امام رهبر شیره مجتهد در و مکشه مانند در عراق مودیدی که آیت الله صادق را که روی بری در من گاڑی در میزنه مردم در تماشاییه. این مگه یک ریزه جلوه ریزه از حادثه عاشورا و او عواملی که در 14 سال پیش بود در زمان صدام هم آمد و مردم طرف از توجه نکرد که یک کلان مرجش در روی بری در من سړک مکشه شهید مون در شیره مردم تسلیمس نموشه. زانی من برادران من در دنیا ظلم و ستم ها موشه مردم دغمش نموشه، تماشایی هستن. این مگه عبرت های عاشورا. باید در مرحله دوم مرحله سوم که در مرحله سوم تو کنی که خود عبرت در منی قرآن چی طورسته. اذا پس ما اول مرحله عبرت را فهمیدیم معنیش چیه، درس های عاشورا که عبرت های عاشورا چیه. درس های عاشورا یعنی نکات مثبت را بررسی کردو، صفات مثبت بررسی کردو، صفات مسلم ابن اوسجه ول انسان ها مورد تزیه قرار دادو که دمی چند روز پیش آقای ابن سنمی گبار مو گفت اینا مگه درس های عاشورا. مو که عبرت های عاشورا میری صفات منفی رو میری که چرا عمر سعد شد، چرا شیم شد، چرا امام حسین که از مدینه که رئیس شد ابن عباس ول انسان ها بعضی از افرادها امام حسین که ساعت ندادن، نه خواص بودن. مرحله سوم مای عبرت توق منی قدر عبرت مهم است زانی من دمنی قرآن بینیشی نگاهشم امیه که وقتی که یگو چیز را یگو داستان را بیان مونه به عنوان یک تاریخ کی بیان مونه او را امو نکته مرکزیت قرآنیه که از نگاه عبرت برای از ما شما پیش مونه. قرآن تاریخ را آینه قرار میده برای از ما شما، چی داستانهای مثبت باشه چی داستانهای غیر مثبت منفی باشه به عنوان یک آینه نشون میده، به عنوان یک عبرت نشون میده. اگر ما تو کنیم منی قرآن داستان جنگ بدر به عنوان یک عبرت برای از ما نشون میده، داستان جنگ عبرت مانند یک حادثه عاشورا ولی بود دیگه، البته کیفیت چی فرق میکرد. در یک چیزهای خوب مشترک بودن، در جنگ بدر افراد کم بود، در عاشورا هم افراد کم بود، لیکن مومنگری در جنگ بدر افراد که کم بودن ایمان به خداوند متعال داشتن، شوق و جذبه داشتن نسبت به رسول خدا، دیدی که کامیاب شد و کثیری از تعداد کفار به جهنم واصل کردن و سرفراز شدن. البته مو عقیده مو که چی مو ظاهری طور پر کفار او زمان که جنگ بدر بود که شکست دادن هم کامیابی است. اگر مو به شهادت برسیم مانند امام حسین علیه السلام مو اورم موگی که به
کامیابی و سرفرازی مورد تشبیه میدی و واقعا ما کامیاب شدیم و امام حسین علیه السلام کامیاب شد. لذا قرآن داستان جنگ بدر به عنوان یک عبرت پیش مونه که چرا مسلمان های اون زمان که کم بودن تعداد چی آمدن در مقابل کثیر از کفار مشرکین، اونها کفار مکه اونها کامیاب شدن. ما این امور خداوند متعال درس میدن که شما در مشکلات اجتماعی مشکلات یکی بگی ما قلیل تعداد هستیم یکی کم تعداد هستیم، در فکر باید شما نباشیم. خب اگر وقت شونه که انسان درباره جنگ بدر گو صحیح تحلیل کنه و ان شاء الله گو وقت میگم. امداد غیبی در جنگ بدر بود. لذا قرآن ما مختلف تاریخی واقعات را برای مریض مشمو بیان مونه. داستان فرعون و موسی، حضرت موسی علیه السلام را به عنوان عبرت بیان مونه. داستان حضرت یوسف علیه السلام را به عنوان عبرت برای مشمو بیان مونه. داستان غزوه بنی نذیر را برای مشمو به عنوان عبرت بیان مونه. زانی من برادرانی من مشمو را باید توجه داشته باشیم. عبرت در کلام قرآن شد، حتی ما عبرت در کلام معصومین علیهم السلام، خصوصا در کلام رسول خدا و بالخصوص در کلام امام علی علیه السلام عبرت بسیار زیاد تاکید شده در بریشی که ما باید از این دنیا عبرت بگیریم. امام رسول خدا میگه کلام از ما هر چیزی عبرت است، باید توجه کنیم طرف شی. وقتی امام علی علیه السلام را خطبه هایش میخوانی ناپایداری دنیا را به عنوان عبرت پیش مونه، سرنوشت ذلت بار شیطان را به عنوان عبرت پیش مونه، سرنوشت جباران و طاغوتیان را به عنوان عبرت کسا پیش مونه. عبرت از مجموعه تاریخ را امام علی علیه السلام نے نجیب اللاغه و دیگه جاها بیان مونه که واقعا هر کدامش یک بحثی است، یک بیس جداگانه است که میتونیم شما درباره گفتگو کنی ساعت ها.